سلام به همگی، خوش اومدید به چنل من. اسم چنل من بلوروخه. خب امروز اومدم راجع به حیوانات خونگی و نحوه درست آشنایی با آوردنشون در خانه، مراحل اولیه. به عنوان یک کسی که اونر و سرپرست یک حیوان خانگی هستید چه مسئولیتایی دارید، قصه خودم که چجوری از اول با حیوانات مختلف از بچگی بزرگ شدم و حالا خودم رو با مقایسه کنم با زمانی که آشناییت دقیق و سرپرستی درستی برای اون حیوان ها نداشتم و حالا چه فرقی کردم و چه چیزهایی آموختم که میخوام به بیننده ها گوش زد و یادآوری کنم و حتی شاید براشون جالب باشه اصلا یاد بگیرند. خب به نظر من ما به عنوان یک سرپرست حیوان خانگی وقتی اونا رو یا میخریم از یک مغازه که توش حیوان هست یا کسی که نمیتونه درست سرپرستی کنه یا دیگه موقعیتش رو نداره، طرف مثلا پیرتر شده، یک بچه داشته، مثلا بچهشون رفتن دیگه نمیتونه از اون حیوان سرپرستی درستی بکنه، براش سخت بوده وقتی آورده خونه اصلا نمیدونسته داره چه مسئولیتی یا میپذیره و همینجوری خریده شده آورده شده خونه و انواع اقسام دلایل ما یک حیوانی رو میاریم در خونه خودمون. انواع اقسام حیوان ها هم داریم. همه حیوان ها به نظر من وقتی حیوان خانگی هستن ما یک مسئولیت خاص و مهمی در قبال همشون داریم، چه برسه به یک حیوان کوچیک مثل چه میدونم مثلا پرنده تا یه حیوان بزرگ مثلا تا سگ یا هرچی بزرگتر دیگه. مسئولیت یک نوع مسئولیت به نظر من. من در بچگی خب تو ایران انواع اقسام حیوان ها رو داشتیم، پرنده ها، مرغ عشق، فنج، عروس هلندی، دیگه لاک پشت، از این جوجه های اردک، جوجه های رنگی که کنار خیابان میفروشن و همیشه ربیت، خرگوش و همیشه اینا رو می آوردیم. خیلی حیوان کوچیک‌تر داشتیم، هیچ موقع مثلا حیوان خانگی پت سگ یا گربه در خانه نداشتیم و همیشه حیوانای مرسومی بودن که بچه ها می خریدن، باهاشون بازی می کردن و یه جوری حالت سرگرمی بود برای بچه ها. یا موقع مثلا عید نوروز وقتی شما ماهی قرمز میذارید سر سفره توی یک بلور کوچک شیشه‌ای، از اون مدل چیزها. من همیشه فکر میکردم مثلا نیازهای اولیه یا اون حیوان رو باید بدونیم، مثلا آب و غذا، مثلا چه نوع غذایی میخوره، دونجات میخوره، پرنده باشه، نمیدونم لاک پشت باشه، غذای مخصوص لاک پشت بخرین، کرم ها رو بریزین مثلا براشون، کرمای خوش شده، یا مثلا خرگوش باشه هویج بهش بدین، کاهو بدین، آب باشه براشون، قفس‌هاشون رو چند وقت یه بار تمیز کنید و به هر حال چیزهای اولیه همیشه آدم بهش نگاه میکنه. اگه ماهی باشه توی بلور کوچولو، حالا آب باشه، سایزش مهم نیست چقدر اون تانک، فیش تانک باشه و چیزهایی که مثلا خب ما فکر میکردیم خب ماهی مثلا دیگه عمرش کمه، مثلا فقط موقع عید، حالا چند ماه بیشتر کمتر زنده میمونه. به هر حال بلد نبودیم مرغای جوجه های کوچولو چه شکلی ممکنه مرغ و خروس بشن، دیگه زود میمردن قبل از اینکه به اون مرحله برسن. اردک ها زود میمردن، بیشتر از چند ماه، معمولا دیگه مکسیموم بیشترین حد 1 سال ما میتونستیم از اون حیوان ها نگهداری کنیم و زنده نگهشون داریم و اینا میمردن به هر حال و همیشه میمرد و میرفتیم سراغ حیوان بعدی و خاکشون میکردیم و اینا. تا حدی که من اومدم آمریکا و فهمیدم مثلا ما اولین سگمون رو آوردیم توی خونه حدود 15 سال پیش و خب اولش دوباره هیچ آشناییتی نداشتیم، فکر می‌کردیم خب سگه میاد مثلا تو خونه آب میخوره، غذا بهش میدیم و نیازهای اولیه‌اش که رعایت کنیم. به هر حال اون نیاز عشقی هم که همیشه راجع به سگ حرف میزنن به ما خواهد داد و مثلا چند وقت یه بار راهش ببریم و چیزهای اولیه دوباره.
من به این موضوع اصلا فکر نکرده بودم که باید هی ببریش مثلا دکتر، واکسن‌های مخصوص میخواد، گوشش باید چند وقت یه بار شسته بشه، چشاش باید خودت بشوری، دندوناشو باید بشوری، وگرنه کرم میخوره باید بکنن، بعد دیگه سگ نمیتونه از اون دندونا استفاده کنه، دردش هم که بیاد نمیتونه اعلام کنه و خب اون حیوان نمیتونه حرف بزنه، نمیتونه درست کامیونیکیت کنه و ما هی فکر میکنیم خب حالش خوبه، ولی ممکنه حالش خوب نباشه، ما نمیدونیم، هیچ موقع 100% نمیتونیم بفهمیم حال اون حیوان خوبه یا نه. و حالا چجوری ما میتونیم یک سرپرست و یک پت اونر بهتری بشیم؟ من اینا خیلی سخت و خیلی چالش برانگیز از طریق نگه داشتن ماهی ها فهمیدم که این پشت میبینید من 2 فیش تانک بزرگتر 10 گالانی و 5 گالانی دارم و البته همسترم اون پایین هست، حالا اون پایین بعدا نشون میدم اگه تونستم. و این موضوع این بود که خب من یک علاقه اولیه‌ای به ماهی پیدا کردم. یک همخونه‌ای داشتم که یک ماهی بتا داشت و این ماهی من از کنارش رد می‌شدم میومدم میدیدم که این ماهی منو هی دنبال میکنه و تا منو میبینه مثلا رکگنایز میکنه، میفهمه یک آدمی اونجا هست و اون حالت ماهی هایی که مثلا توی ایران داریم و هیچ حس حیوانی و حس عقلانی زیاد بهشون نداریم، این ماهی فرق داشت و من مثلا تا رد می شدم مثلا دلم می سوخت، یک چند تا غذاش هم اونجا گذاشته بود، هم خونه ایم توی قسمت عمومی بود، ماهی گذاشته بود، من برمی داشتم براش می ریختم و ذوق می کردم، می اومد بالا و اینا و خلاصه هر وقت من می اومدم کاملا معلوم بود که میفهمه مثلا یکی کنار هست که حالا اومده غذا بده یا مثلا باش سلام علیک کنه و اینا و این علاقه منو توی ماهی ها ایجاد کرد. من هیچ موقع فکر نمی کردم یک روزی دارنده ماهی بشم، اینقدر علاقه‌مند به دنیای ماهی و آب زیر دریا بشم و اینقدر دنیای جالب و جذابی باشه. خب این مثال خیلی بزرگه در زندگی من که فهمیدم چقدر نگهداری ماهی یا هر حیوانی میتونه پیچیده و دشوار و پر از نکات باشه که ما اصلا بهش فکر نمی کنیم خیلی موقع ها و موضوع اینه که هر حیوانی یک average life span داره. یعنی مثلا میگن که سگ ها مثلا این نژاد میتونه 12 تا 14 سال مثلا عمر کنه، اون نژاد بزرگتر مثلا میتونه 10 تا 15 سال عمر کنه. به هر حال یک بازه زمانی سنی برای هر حیوان خانگی که میاریم در خونه هست. حالا این بازه زمانی توی دنیای نچرالشون، محیط زیست طبیعیشون خب در واقع میتونه بیشتر باشه، چون توی خانه همه اون کنترل ها و اون محیط به هر حال بسته است و نمیتونی پرفکت و به اون حالتی که همیشه توی محیط طبیعی هست به وجود بیاری، ولی ما سعیمون رو باید بکنیم که بهترین حالت محیط طبیعی یا برای اون حیوان ایجاد کنیم و بدونیم که توی محیط طبیعیش اون مدل حیوان چه نیازهایی داشته، در چه آب و هوایی زندگی میکرده، چه نوع غذایی معمولا اونجا براشون هست. خب اینا خیلیشون هم تو گوگل میتونیم پیدا کنیم و مثلا ببینیم که چه نیازهای به علاوه نیازهای اولیه، نیازهای شخصی و خصوصی اون حیوانی که خریدیم داره. میتونه نژادهای مختلف از اون گونه باشه و هی بگردیم بچرخیم و بگردیم و یاد بگیریم. حالا من به این نتیجه رسیدم که من خودم علاقه‌مند شدم به بتا فیش، ماهی بتا، و رفتم و به هر حال یک فیش تانک بزرگم گرفتم و یه چند تا ویدئوهای معمولی هم دیدم راجع به بتا و فهمیدم کلا یه مقداری خودم رو آماده کردم ولی خیلی آماده نکردم. این بتا رو آوردم و خب فکر میکردم خیلی خوب دارم ازش نگهداری میکنم و آبش رو مثلا ماهی یه بار عوض میکردم. حالا درستم همه اینا رو نمیدونستم. خب وقتی هم آدم حیوانی میاره فکر میکنه بلده و همون روشش هی ادامه میده، در حالی که خودمون رو هی باید آپدیت کنیم، هی یاد بگیریم، هی تصحیح کنیم، هی بفهمیم که چه نیازهایی این حیوان داره، نیازهاش هی عوض میشن و خودمون هی باید با اون حیوان ببریم جلو.
و حدود 6 ماه من این حیوان خیلی دوست داشتم، خیلی علاقه‌مند به این ماهی شدم. ماهی بسیار قشنگی بود و خیلی رنگ و برنگی بود، خیلی احساسات به نظرم داشت. خیلی علاقه پیدا کردم. خب من سگ داشتم، این ماهی هم در واقع یه جوری حس در اون حد حس حیوان خانگی به من داده بود. اسمش هم گذاشته بودم پرنس یعنی شاه، و از بس شاهانه بود رنگش شکلش و خیلی دوستش داشتم. و خب من فکر کردم حالا خیلی سال قراره اینا نگه دارم و بلدم و خیلی به خودم اطمینان داشتم و چی میگن مغرور شده بودم، چون وقتی میبینی خب این داره زندگی میکنه میگه خب بلد شدم دیگه. و حدود 6 ماه اینا گذشت و دیدم مثلا دیگه خوب تکون نمیخوره، میره زیر آب، رنگش ای داره کم و زیاد میشه، غذا درست نمیخوره و دیگه علائم مریضی رو دیگه کامل دیدم و دیگه کم کم فوت کرد. و همون شب من خیلی گریه کردم، چون اولا داشت فکر کردم که خب من به عنوان یک سرپرست حیوان فیل و شکست خوردم و هی با خودم فکر میکردم که چه کاری اشتباهی کردم. مثلا هی میگفتم خب چی کار اشتباه کردم، اینقدر به خودم مغرور بودم که خب فکر میکردم همه کارا رو پرفکت و عالی انجام دادم، حالا چه کار اشتباهی کردم، با خودم مونده بودم. و هی میگفتم که خب نکنه بیماری آردی داشته این حیوان وقتی آوردم. بعد میگفتم نه خیلی سالم بود، از یه جای مطمئنم خریدم. هی مثلا فکرای مختلف میکردم و خیلی اون شب گریه کردم و احساس کردم واقعا یه چیز بسیار عزیزی ها از دست دادم و تا حالا نمیدونستم میتونم به یک ماهی اینقدر علاقه‌مند بشم. ماهی ها واقعا حیوان های جالبی هن که و تا زمانی که درست نگهداریشون نکنی، درست باهاشون رفت آمده، یعنی به عنوان سرپرست باهاشون اینتراکت نکنی نمیفهمی. من واقعا هنوز که هنوز خیلی در تعجبم که چجوری اینقدر علاقه به ماهی پیدا کردم و تونستم یک دارنده ماهی آکواریوم باشم. و هنوز که هنوز علاقه من داره بیشتر و بیشتر میشه و خیلی دوست دارم هی این علممو بیشتر بیاموزم و یاد بگیرم و بقیه هم بیاموزم. خب حالا ما رسیدم به اینکه ماهی بته من فوت کرد. من رفتم و میخواستم حالا برم مثلا یه ماهی دیگه بخرم. گفتم خب حتما اون ماهی چیز شده اینا و رفتم توی مغازه‌ای که مثلا پتکو که اینجا توی آمریکا مغازه‌های شعبه‌های برانچ و شعبه‌های مختلف داره در هر شهری و میتونی توشون بری، انواع اقسام حیونا رو دارن و هر کسی که اونجا کار میکنه خیلی تو اون موضوع علمش خوب داره. معمولا سعی میکنن اونایی که میان بلد باشن تو اون مورد حیوان، کمک کنن درست بفروشن، مطمئن باشن که به کسی که میفروشن خوب نگهداری قراره بکنه و اینجوری. و خلاصه گفت که تو فیش تنک داشتی قبلا، میخواست مطمئن شه که من بلدم کارم و گفتم بله داشتم، یه بتا فیش داشتم و اینا. بعد گفتم جدیدن مرده، حالا تو فکرم که دوباره یه ماهی دیگه بخرم. حالا مثلا من دارم با سبک ایرانی میرم جلو که حالا یه حیوان دیگه مرد، دیگه معمولا زیر 1 سال به این فکر هستیم که خب دیگه ماهی دیگه تا این و اون حیوان تونستم تا زیر 1 سال مثلا زنده نگه دارم و به این فکریم که خب این تموم شد بریم یکی دیگه بخریم، دوباره اونم زیر 1 سال نگه داریم و دوباره اونم میمیره و اینجوری ماهی فکر میکنیم. بعد گفتم که آره من 6 ماه حدوداً مرد، به عنوان بچه گرفته بودمش و سنی هم نداشت. بعد خیلی تعجب کرد و گفت که چرا معمولاً بتا فیش، ماهی بتا اوریج میانگین عمرش مثلا 3 تا 5 ساله، تازه اگه خیلی هم بخوای خوب ازش نگهداری کنه میتونی به 7 سال هم برسی. و اینا ماهیایی هستن که خیلی عمرشون نسبت به ماهیای دیگه میتونه بالاتر باشه و خیلی کم بوده برای تو چیکار کردی؟ خوب نگهداری کردی؟ گفتم بله. گفت چند وقت یه بار آبشو عوض میکردی؟ گفتم حدوداً ماهی یه بار. بعد یه دفعه عصبانی شد، گفت که ماهی یه بار تو بعد هفته یه بار آبشو عوض کنی و
درست آبشو پس عوض نکردی. یه چند تا سوال دیگه هم پرسید، گفت این کارا میکردی اون کارا میکردی، هی میگفتم نه، هی من تعجب میکردم اون تعجب میکرد و یه دیسکاشنی شده بود که اون یه جوری رفتار کرد انگاری من یه آدمیم که مخصوصا رفتم این حیوان رو گرفتم و بعد ازش نگهداری کردم و من باعث مرگش شدم. خب در واقع حقیقت هم همین بود، ولی من به این موضوع اصلا فکر نکرده بودم که تقصیر منه. من درست یاد نگرفتم، من درست آمادگی اون حیوانه نداشتم. من باید بیشتر و بیشتر میرفتم علممو اضافه میکردم به این تفریح اضافه‌ای که ایجاد کردم توی زندگیم، به این مسئولیتی که نسبت به یک حیوان زنده گرفتم و اون موقع خیلی بهم برخورد که چرا این داره اینجوری با من رفتار میکنه و خیلی مثلا یه حالتی که یعنی من رفتم کشتم این حیونا و یه حالت مثلا حس قتل بهم داده شد و خیلی عصبانی شدم. بعد با خودم که بیشتر فکر کردم، بعد گفت که نه، تو الان آمادگیشو نداری و این فیش تنکی هم که گرفتی بعد آبشو کامل عوض کنی، حالا که یه ماهی توش مرده دوباره سیستمو شروع کنی و یه ماهی حداقل طول میکشه تا همین که سیستمت آماده بشه، همین که تو مثلا بدونی که داری چی کار میکنی و دفعه بعدی که اومدی اگر خواستی از ما بخری آب تا سمپل یک مثلا جرعه از آب و از فیش تانک از تانک ماهی بردار بیار برا ما تستش میکنیم، مطمئن میشیم همه عدداش درسته و آماده است برای اون ماهی یا ماهی جدید که تو بخری و بذاری توی اون آب. و اگه مثلا عددهای شیمیایی که ما میبینیم حساب میکنیم درست نبود، بهت یاد میدیم که مثلا اینشو عوض کن، بیشتر بذار بره. وقتی که این فیش تانک رو بدون ماهی یه چند هفته باید بذاری تا باکتری های خوب توش رشد کنن و یه سری مواد شیمیایی توش به وجود بیاد و بعد ماهی رو بندازی. زود نمیتونی اون آب رو استفاده کنی، زود ماهی رو بندازی توش و یکی از اشتباهات بزرگ اونایی که میخرن ماهی نمیدونن همینه. و خلاصه به من این آموزش داده شد که خب نگاه کن، تو اولندش زیاد آمادگی نداری، به خودت خیلی مغروری، فکر کردی بلدی ولی بلد نیستی، باید بری آموزش ببینی، باید بری مطمئن شی که بلدی. دفعه بعدی دوباره همین کار رو نکنی، دوباره یه ماهی بیاری همون اشتباهات رو انجام بدی و 6 ماه یه ساله در حالی که میتونسته 5 الی 7 سال زنده بمونی بکشی. یعنی من مسئولم، من کشتم، واقعا قتل حساب میشه یه جورایی اگه بخوای اینجوری بهش اون در این مورد که من گفتم بهش فکر کنیم، چون ما مسئولیتمون رو درست انجام ندادیم و وقتی یک حیوانی رو میاریم مسئولیم که بدونیم به بهترین نحو داریم اون محیط رو براش درست میکنیم، تمام نیازهای نه تنها اولیه بلکه همه نیازهای اون که نیاز اون بوده در تون محیط طبیعی براش ایجاد کنیم که انگار مثلا تون محیط طبیعیه. و خلاصه من برای ماهی بعدیم این درس رو گرفتم از اون دو خانومی که میخواست به من ماهی رو توی اون مغازه بفروشه که باید یاد بگیرم، باید بشینم بخونم کتاب ها، یعنی واقعا کتاب هست راجع به انواع اقسام ماهی ها که چیکار کنین، تمپرچرشون، حرارتشون رو باید بدونی دقیقاً چه رنجی باشه. بعضیاشون دوست دارن آب سردتر باشن، بعضیاشون آب گرمتر باشن. دوست داری ماهی که میخری آب شور باشه، آب شیرین باشه، چه نوع ماهی باشه، اگه میخوای چند تا ماهی بگیری چه نوع ماهیایی بگیری که به هم بخورن، با هم دعوا نکنن، اخلاقشون به هم بخوره. و یکی از نکات مهم اینه که ماهیایی هم که از مغازه میخریم کوچولوان، بچه‌ن، اینا که ماهی بزرگ معمولا جا ندارن، ماهی کوچولوها رو میارن یه عالمه که زود بفروشن و مثلا جا داشته باشن براشون. خیلی ما بچه میارن، حیوانهای بچه میارن و تو بدونی که این ماهی الان اینقدره، قراره اینقدر بشه مثلا تا چند ماه دیگه و باید این عدد رو بدونی که وقتی رشد کامل کرد این ماهی قراره چقدر باشه، چقدر تو سایز تانک ماهی نیاز داری. و معمولا میگن برای هر اینچ یعنی حدود 1.5 سانتیمتر ماهی مثلا 1 گالون آب نیاز داری. مثلا من الان این 5 گالونه
الان 5 تا ماهی 1 اینچی توش دارم، مثلا این به اندازه شونه و بیشتر از اون نذارم. اگه بیشتر از اون بذارم، مثلا 10 تا ماهی توی 5 گالون بذارم، ماهی ها زود همه میمیرن، چون آب و غذا و مواد بدی که تو آب ایجاد میشه و همه اینا زیاد از حد میشه براشون و خب به هر حال یه سریشون میمیرن تا اون مقداری که نیاز بوده تو اون سایز باشن زنده بمونن، یا اینکه ممکنه بیماری ها رو به هم بدن هرچی بیشتر باشن و به هر حال یه دفعه میبینی که همشون مردن توی مدت زمان کم یا چه بیشترشون مردن و نمیدونی چرا. خب دلیلش همین بوده، زیادی گذاشتی تو اون فضایی که باید میذاشتی، زیاد ماهی اضافه کرده بودی. بعد میگی چرا؟ خب دلیلاش اینان. چرا ما نمیدونستیم؟ چون خودمونو ترین و آگاه نکرده بودیم. فارسیشو باید بگم، آگاه باید بکنیم. و من چند ماه نشستم فقط راجع به نگهداری ماهی خوندم، انواع اقسام ماهی ها رو یاد گرفتم. فقط من فکر میکردم ماهی بتا دوست دارم، بعد دیدم که نه، انواع دیگه هست. من الان انجل فیش دارم، اگه ببینید این کنار، حالا بعد درست نشون میدم. تایگر دارم، گاپی فیش دارم اون بالا. یعنی الان 1 2 3 4 مدل ماهی دارم و هر کدوم اینا من باید بدونم که خب این سایز بزرگتر ماهیه و الان اومده اینجا سلام، و اونا سایز کوچیکترن، بعد جداشون کنم. برای همین 2 تا فیش تانک دارم، سایز بزرگتر تو آب بیشتر باشن، سایز کوچیک‌تر آب کمتر باشن. و اگه من اون سایز کوچیک و ماهی رو اضافه کنم به اینجا که ماهی بزرگتر است، همو میکشن. سایز بزرگتره حمله میکنه، پر از استرس میشه اون ماهی کوچولوه که یه جایی مثلا فکر کن یه ماهی کوچولو رفته پر از نهنگ، خب سکته میکنه یا اونا بزرگا میکشنش، میخورنش. پس من خیلی چیز هست باید یاد بگیرم که خب چی اضافه کنم چی نکنم. حالا حرارتش میخواد، حالا مثلا من اینا رو الان میکس کردم، این 3 تا ماهی ها حرارتشون چه چیزی دوست دارن، تمپرچری توی اون آب باشه، آیا به هم میسازه این حرارت ها یا این حرارت کمتر دوست داره اون حرارت بیشتر دوست داره، پس نمیتونم میکسشون کنم. یا فیلترشون خیلی مهمه، چه موادی توی فیلتر بذارم که آبو تصفیه کنه و مواد نیتروژن بد رو به هر حال پاکسازی کنه. مواد شیمیایی توش من خیلی حالا بهتون نشون میدم، میتونم نشون بدم بعداً، حالا اینجا رو درست ببینید. من خیلی مواد شیمیایی دارم الان که هی اضافه میکنم. وقتی آب اضافه میکنم چقدر باید ماده بریزم که دیکلوره بشه و کلور نداشته باشه، چون کلور زود میکشدشون. دیگه چه میدونم پتاسیمشون چقدر باشه، نمیدونم انواع اقسام کلکولیشن ها رو من الان باید تو این آب بکنم، حساب کنم و هی میترهای مختلف دارم. بذاریم بهشتون نشون بدم اگه پیداش کنم. مثلا این چیه؟ اینه که یا کنید pH و TDS و چه میدونم چیزهای مختلف رو برای من پیدا میکنه و این دستگاهشه که اینو من میکنم تو آب و اون عددهایی که میخوام بهم نشون میده. خب این عدد الان این کمک میکنه که من بفهمم اون مواد شیمیایی توی آبم، پتاسیم، نمیدونم کلسیم و این چیزایی که مثلا ما هم ویتامین میخوریم نیاز داریم، در اون ماهی در چه حدی داره الان. پس خیلی من حساب کتاب دارم برای این آب. آب نیست فقط، 1000 تا کلکولیشن و حساب کتاب تو این آب هست و چند وقت یه بار باید عوضش کنم. چقدر عوضش کنم؟ من باید هفته یه بار حدود 20 تا 30% یعنی اینقدر از فیش تانک رو باید کم کنم. بهش میگن partial water change، یعنی آب عوض کردن کوچولو تیکه تیکه‌ای و کفش رو تمیز کنم. اگه به هر حال دستشویی چیزی اینا کردن اون پایین مونده باید تمیز بشه
اونا رو مثلا اینقدر آبشون رو باید عوض کنم و نباید آبا به مقدار زیاد عوض کنم یه دفعه، چون شوک بهشون میده. یه دفعه چیز عوض میشه، تمپرچر، حرارت عوض میشه، یه دفعه شوک میده و خیلی باید این شوکا رو دوباره تو ذهنم حساب کنم. خلاصه من حدود بعد از اون ماهی اول بتام که خودم آگاه کردم، یاد دادم، ویدیو دیدم، ویدیوهای یوتیوب خیلی هست که آدم ها اصلا شغلشون اینه که به بقیه یاد بدن، چیزشونو، تجربهات خودشونو توضیح بدن. به هر حال تو هر رشته حیوانداری مشکل هست، چالش هست، باید ترایل اند ایرور کنی، اشتباه بری تا بفهمی راه درست چیه و اونا به هر حال این مسیرها رو رفتن، خیلی خوب یاد میدن، میگن چیکار کنین، آموزش میدن، مثل اینه که یک کلاس معلم رفتی. و من خیلی کانالای مختلف پیدا کردم و همشون خیلی چیزای مختلف گوش دادم. یه سری چیزایی که اصلا فکر نمی‌کردم بعد بدونم بلد شدم. یه سری مواد شیمیایی مثلا دکلور کردن رو گرفتم، بعد فهمیدم که نه این مارک خوب نیست، خیلی باید اون مارک رو بخرم و خیلی خودم آماده کردم. فکر کنم 4-5 ماه حدوداً فقط من داشتم یاد میگرفتم و این فیش تنک خالی بود، با آب بود. اینو فقط داشتم اول، اونو بعداً اضافه کردم و اینو فقط توش آب بود و میرفت و میومد و من با این آبی که توش بود داشتم یاد میگرفتم، نه با ماهی توش، چون اگه ماهی توش بوده من بلد نبودم دوباره همون اتفاق میافتاد. من با آب خالی توش هیچی نبود و گیاهای مختلف رو اضافه کردم، دکوراسیون رو اضافه کردم. اونجا من پلنت زنده دارم که تازه یاد گرفتم چه شکلی پلنت زنده بذارم، اینم دوباره برای خودش یه دنیای دیگه ای بود و خلاصه 4-5 ماه فشرده فقط یاد گرفتم و وقتی یاد گرفتم خیلی فهمیدم که عجب دریای بزرگی هستن این برنامه که اومدم توش و بعضی موقع شک میکردم که آیا من اصلا این مسئولیت رو حاضرم بپذیرم، حالا که فهمیدم چه کار سختیه. قبلا فکر نمیکردم اینقدر سخت باشه و اینقدر نکات داشته باشه و یکم شک کرده بودم، ولی آخر رفتم. کاری که کردم این بود که نرفتم مستقیم از همون پتکو و اینا از اون محل بخرم. من رفتم و پرسیدم که مثلا کسی هست ماهی داشته باشه تو گروه همسایه ها، گروه بود که کسی هست مثلا ماهی داشته باشه نتونه نگهداری کنه، بخواد مثلا بگه که سرپرستیش یکی دیگه قرار بگیره و اینجوری تونستم که مثلا اون علاقم و اون حس کمک رو ایجاد کنم تو خودم که یک ماهی که نیاز به سرپرست جدید داشت و بیارم برای خودم. بیشتر اینا رو اونجوری اضافه کردم، کمتر خریدم و اینجوری تازه حس خوبی هم برات داره که اون ماهی که قرار بوده حالا یا زندگی بدی داشته باشه یا بمیره رو تو اومدی به هر حال داری نگهداری خوبی ازش میکنی و زندگی بهتری بهش میده. برای همسترم هم همین کارو کردم که البته الان فوت کرده، ولی همین برنامه رو دقیقاً با همستر داشتم. کلی ویدیو یاد گرفتم، کلی وسایل براش خریدم که میدونستم حالش رو خوب میکنه و خیلی نکات رو یاد گرفتم قبل از اینکه همستر رو دوباره بخوام اداپت کنم. و خلاصه من به این نتایج رسیدم و بعد از اون شاید من الان 1 سال این ماهی‌ها رو دارم. یه سریشون مردن، بازم اونجا مثلا بیشتر داشتم و وقتی مردن مثلا حالا میتونم بگم که اوکی مریض بوده، اوکی اینو داشته، تقصیر من نبوده، چون میدونم من دارم الان کارا رو درست انجام میدم، میدونم عددهای آبم درسته، میدونم دارم آبا درست کم و زیادش میکنم و خیلی چیزا رو میدونم که الان دارم درست انجام میدم. پس اگه ماهی مرد مثلا خب میفهمم که خب به دلایل بیشتر شاید شخصی من نبوده، به دلایل دیگه ای بوده. حالا یعنی ناراحت اون قدرها دیگه نمیشم چون میدونم مسئولیتمو دارم خوب انجام میدم. و اینا رو تا حالا الان چند تا ماهی دارم؟ 3 تا پایین دارم با یه حلزون، 5 تا بالا دارم
که حدودا همه اینا رو 1 سال من الان زنده نگه داشتم و برای مثلا انجل فیش که اینجا دارم 15 سال این میتونه زنده باشه توی این محل بسته. حتی میتونستم من فیش تنک بزرگتری داشته باشم چون انجل فیش دوست داره حداقل 20 گالونی باشه. من الان 10 گالونی ام و خیلی دوست دارم 20 گالونش بکنم و انشالله یه روزی اگه محل و اینا داشته باشم 20 گالونش میکنم که حال انجل فیشم بهتر باشه. یعنی الان میدونم هنوزم پرفکت نیستم، میتونم بهترش کنم ولی خب موقعیت نیست و 20 گالونی خیلی کارش بیشتره و وقت تمیز کردنش و نگهداریش خب سختره و اگه مثلا مشکلی برای فیش تنک پیش بیاد آبش بهتره که چیزی همه اتاق سیل میبره. پس من هنوز شک دارم که 20 گالون بکنم یا نه. خلاصه من الان میدونم که این ماهی‌ها رو خیلی دوست دارم، اخلاقاشون دیگه به هم میخوره. اولش یکم با هم میجنگیدن که اذیت میکردن، الان دیگه با هم دوست شدن. اون بالا مدلایی دارم که با هم دوستن، خیلی خوشگلن و الان میتونم بهتون نشون بدم اتفاقا. و الان خیلی این موضوع رو دوست دارم و خوشحالم که تو این مدت تونستم خوب ازشون نگهداری بکنم. اوکی، این انجل فیشمه دست راست و اون دوتا تایگر بارب هامن، اون سفیده، اون دوتا خیلی تکون میخورن و حرکت دارن. نزدیکتر بشم. و این دکوراسیون چقدر وقت برد، چوب طبیعی یاد گرفتم، پلنت حقیقی یاد گرفتم و اینها هم فیش تنک کوچکترن. دوماشون هم خیلی خوشگله. خب برگردیم به عقب. آها اونم همسترمه، اونم که قبلا توش بود، کیج اونه. اوکی. خب حالا برسیم به قسمت پایانی ویدیو. خب همین دیگه. من میخواستم توضیح بدم که نگاه کنید چقدر حیوان خانگی داشتن مسئولیت داره، وقت میبره. لطفاً خودتون آموزش بدید، از مغازه‌دارها بپرسید، از اونایی که حیوان داشتن و میدونید خوب ازشون دارن نگهداری میکنن. به هر حال اونا تجربه دارن، ممکنه اونا هم سختی‌هایی دیدن اولش تا بفهمن چیکار باید بکنن چیکار نکنن. و لطفاً خودتون رو آماده کنید. مثل من که 4-5 ماه فقط این فیش تنک رو آماده کردم، عدداشو درست کردم، خودم آموزش دادم، کلاس یوتیوب دیدم. مثلا تو روز شاید داشتم 1 ساعت من فقط ویدیو میدیدم. اینقدر مطالب زیاد بود و هنوزم من عالی همه چی یاد نگرفتم، هنوز دارم یاد میگیرم. اینقدر نکات هست که هیچ موقع تمام شدنی نیست یه جورایی توی دنیای ماهی نگه داشتن و همین قشنگش برای من کرده که هی دارم یاد میگیرم و هی دارم عوضش میکنم و به هر حال یک تفریح جالبیه برای من که دوست دارم چالش توی اون تفریح داشته باشم. مثلا راحت نیست که این ماهی بندازی تو آب زنده بمونه تموم شه بره، کار راحتی اصلا نیست و همین سخت بودن و چالش داشتن جذابش کرده برای من به شخصه. آره دیگه مسئولیت بزرگیه. قصه که من گفتم تجربه شخصی من. بدونید که به هر حال هر حیوانی همین موضوع داره. لطفاً حداقل 1 ماه وقت بذارید، مطمئن شید اگه اون حیوانا میارید شما وسایل خونتون، وسایلی که خریدید آماده است. میتونید ببینید که average life span و زندگی اون حیوان چقدره، 10 ساله، 20 ساله، چند ساله، 2 ساله. آیا میتونید، آمادگی دارید این همه سال این حیوانو خوب ازش نگهداری کنید یا قراره چند ماه نگهش دارین باش خوش بگذرونید و بعد بندازینش بره، مثلا یکی دیگه حالا بیاد ازش آیا نگهداری کنه یا نکنه، بدین به شلتر. و این چیزها رو لطفاً تو فکرتون قبل از اینکه اصلا میرید حیوانی بگیرید فکر کنید و یه دفعه با ایمپالس و یه دفعه با
بدون فکر کردن یه دفعه میرین تو مغازه از یه حیوان خوشتون میاد زود میگیرین میارین میگین خب یاد میگیرم. اینجوری نیست، چون از همون اول زود یاد نگیری یاد گرفتن طول میکشه و یه دفعه همون زندگی خوب براش درست نکنی، وسایل درست نداشته باشی، هم به حیوان سخت میگذره هم طول عمرش کم میکنه. و مثلا برای بتا فیش من اگه اون من آبا رو درست استفاده عوض نمی کردم، اگه بعدنا می فهمیدم دیگه دیر شده بود، دیگه آردی چند ماه این مواد بد و آمونیاها و چیزای مضر رفته بود، سما رفته بود تو بدنش، دیگه من دیر میفهمیدم حالا بخوام سیستممو درست کنم و زود آب عوض کنم و اینا، ممکن بود حالا یکم عمرشو بیشتر کنم ولی اون ضرر رو زده بودم به اون بدن اون حیوان برای اینکه نمیدونستم و درست نگهداری نکرده بودم. خلاصه این تجربه قصه من بود از نگهداری درست، یاد گرفتن از ماهی ها کردم یا هر حیوانی که حالا دارم، همستر یا سگ، و به این نتیجه خودم رسیدم که اگه حیوانی میارم توی زندگیم بلد باشم دارم چی کار میکنم، خودم آگاه کرده باشم، بدونم این مسئولیتی که من میتونم از پسش بر بیام، بدونم اون مقدار سالی که قرار اون ماهی یا اون حیوان با من باشه من میتونم نگهداری بکنم. اگه من خب برای اتفاقایی تو زندگی میفته، ولی اگه همین الان من مثلا 10 سال آینده اون ببینم میتونم آیا نگهداری کنم با هر شرایطی، خب پس این چیزیه که من میخوام و قبولش میکنم و میارمش توی زندگیم. و اگه بدونم که یک حیوانی میارم که مثلا 5 سال قرار اگه خوب ازش نگهداری بشه عمر کنه، من 6 ماهه جونشو ازش بگیرم، پس تقصیر منه، من باید خودم رو اصلاح کنم، به خودم یاد بدم، آموزش بدم، مگه اینکه از اول آوردین اون حیونا داره علائم بیماری نشون میده، خب اون اوردی بیمار بوده. ولی اگه سالم بوده و بعد دیگه عمر کوتاهی کرد، به احتمال زیاد ما مسئولش بودیم و ما باید خودمون رو عوض کنیم و آگاه سازی کنیم و educate کنیم، هم از سختی های این موضوع هر حیوانی یاد بگیریم و آسونش کنیم برای خودمون. من الان اینقدر برای من این دوتا فیش تنگ با اینکه کار دارن خیلی آسون تر از قبل دارم این کار رو انجام میدم، چون میدونم دارم چی کار میکنم، میدونم یه عددی کم شه الان چی کارش کنم بهتر بشه، میدونم مثلا حالا این مال گیاهه ولی مثلا اگه pHش کم باشه مثلا اینو بزنم pHش زیاد شه مثلا، حالا نباید این کارو بکنم ولی کلا میگم این مال گیاه بود البته، ولی به هر حال یعنی الان میدونم که دارم چی کار میکنم. یا عالمه مواد شیمیایی مختلف دارم که زمانهای مختلف اگه علائم بیماری دیدم زود چی کار کنم، نمک بریزم مثلا، جدا کنم اون ماهی و چه علائمی داره نشون میده، چه بیماری داره، چی کار کنم چی کار نکنم، اگه بلد نیستم زود برم از کسی که بلده بپرسم، کمک بگیرم. گروه هایی هست مثلا ماهیداران با هم میسازن که میتونم برم ازشون بپرسم بگم آیا شما تا حالا همچین تجربه‌ای داشتین، چیکار کردین چیکار نکردین، اصلا از بقیه یاد بگیرم و خودم رو با افتخار اعلام کنم که آره من یک سرپرست حیوان خانگی هستم و تونستم مثلا 5 الی 10 سال این حیوانو نگهداری کنم، خوب یه زندگی خوب بهش بدم، هم اون با من حالش خوب باشه، هم من حالم با اون خوب باشه و به هر حال به عنوان یک سرپرست حیوان خانگی به خودم افتخار کنم. دیگه همین. خیلی حرف دیگه دارم ولی اینا اصلیا بود برای اون اینترودکشن و آگاه سازی برای بیننده که نگاه کنید کار آسونی نیست، هیچ حیوانی خانگی آسون نیست، بعد ما خودمون رو آماده کنیم و مسئولیت پذیری داشته باشیم، حتی با اون اگه برای بچه‌مون هم میاریم بهش یاد بدیم که اینجوری باید تو مسئولیت یک نگهداری و سرپرست بودن یک حیوان رو بر عهده بگیری و خیلی کمک میتونه بکنه به اون بچه که از اول درست یاد بگیره چجوری نگهداری یک چیز دیگری غیر از خودش رو بر عهده بگیرد. چرا کتابی شدم؟ اوکی، همین دیگه. امیدوارم ویدیو براتون جالب بوده باشه.
مرسی که دیدید و امیدوارم چیزای جالبی فهمیده باشید. اگه دوست دارید کامنت بذارید نسبت به تجربیات خودتون یا نظرات خودتون، خوشحال میشم. مواظب خودتون باشین. مرسی، فعلا خداحافظ.